امشب در 24 نشست شورای امنیت درباره برنامه هسته‌ای ایران. همزمان با نگرانی بریتانیا و فرانسه درباره وضعیت ذخایر اورانیوم ایران، نماینده آمریکا گفته واشنگتن همچنان مذاکره رو ترجیح میده. آمریکا در مسیر ساخت رده‌ای تازه از ناوهای جنگی. ترامپ میگه این ناوها بزرگتر، سریعتر و 100 برابر قدرتمندتر خواهند بود. و درخواست کارشناسان سازمان ملل و زنان سرشناس جهان برای توقف حکم اعدام زهرا شهباز تبری همزمان با قرار گرفتن ایران و سوریه در قعر جدول شاخص آزادی بشر. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. نشست شورای امنیت سازمان ملل درباره برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی با تقابل دیدگاه‌های روسیه و چین با کشورهای غربی همراه بوده. نماینده روسیه در این نشست گفته شورای امنیت بی‌طرفیش رو از دست داده و اسرائیل در میان مذاکرات به تأسیسات ایران حمله کرده. نماینده روسیه تاکید کرده اقدام نظامی نمیتونه مشکل رو حل کنه و چین هم گفت خروج آمریکا از برجام و حملات اسرائیل و آمریکا مسئله رو به بحران تبدیل کرده. در مقابل کشورهای اروپایی درباره مشخص نبودن وضعیت ذخایر اورانیوم ایران هشدار دادن. نماینده آمریکا هم با تاکید بر غیر قابل قبول بودن غنیسازی در ایران گفته واشنگتن همچنان راه مذاکره رو ترجیح میده. همکارم مریم رحمتی از خود مقر سازمان ملل متحد در نیویورک به ما پیوسته. مریم، بیشتر به ما بگو درباره اینکه در این جلسه چه گذشت. جلسه بسیار پرتنش و پر اختلافی بود. می‌دیدیم که چطور اعضای دائم شورای امنیت بر سر موضوع برنامه هسته‌ای ایران با هم اختلاف نظر دارن. وقتی مخصوصاً موضوع به قطعنامه 2231 شورای امنیت میرسه که روسیه و چین میگن که در ماه اکتبر و بعد از فعال شدن مکانیزم ماشه منقضی شده و تحریم‌ها هم بعد از اینکه مکانیزم ماشه فعال شد و تحریم‌ها علیه جمهوری اسلامی فعال شد از دید روسیه و چین غیرقانونی هستند و به نظر اونا اصلا شورای امنیت دیگه نیازی نداره که رسیدگی به پرونده جمهوری اسلامی رو ادامه بده و حتی روسیه در همون بدو آغاز جلسه گفت که دبیرکل سازمان ملل هم نباید گزارش‌های 6 ماهه خودش در مورد برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو ادامه بده. موضوعی که کشورهای اروپایی و کشورهای ایسه به شدت باهاش مخالفت کردن. فرانسه، بریتانیا و آلمان میگن که قطعنامه 2231 شورای امنیت منقضی نشده. سازوکار ماشه به دلیل عدم همکاری جمهوری اسلامی فعال شده و اینکه مذاکرات به شکست مواجه شده به خاطر پافشاری جمهوری اسلامی بر مواضعش و همون تحریم هایی که بر اساس 6 قطعنامه قبلی شورای امنیت برگشته بعد از فعال شدن مکانیزم ماشه حالا لازم الاجرا هست و شورای امنیت سازمان ملل باید کمیته نظارت بر تحریم ها رو تشکیل بده تا گروهی از کارشناسان بتونن بیان اجرای این تحریم ها رو بررسی بکنن و اون رو تحت نظارت داشته باشن. به گفته اونها نظارت بین المللی نباید از روی برنامه هسته‌ای ایران برداشته بشه. کشورهای غربی در این جلسه تاکید کردن فرداد که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هیچ گونه نظارتی بر تأسیسات اصلی تأسیسات اتمی جمهوری اسلامی نداره و بیش از 400 کیلوگرم اورانیوم غنی شده مکانش هنوز مشخص نیست و ایران به اندازه اورانیوم غنی شده در اختیار داره که بتونه برای چند بمب هسته‌ای از اون استفاده بکنه. نماینده آمریکا هم گفت که تحریم‌ها برگشتن، شورای امنیت باید مسئول این پرونده باقی بمونه و کمیته نظارت باید هر چه زودتر فعال بشه. او گفت که آمریکا همچنان راه دیپلماتیک رو رد نمی‌کنه اما فقط در صورت گفتگوی مستقیم و معنادار وارد مذاکره با جمهوری اسلامی خواهد شد. نماینده فرانسه و بریتانیا هم گفتن که فعالسازی اسنپ‌بک آخرین گزینه بوده و بدون همکاری ایران با آژانس راهی جز ادامه فشار وجود نداره. در مقابل چین و روسیه گفتن کل این روند غیرقانونیه و دوباره به همین مواضع خودشون تاکید کردن. نماینده جمهوری اسلامی هم دوباره مثل همیشه گفت که در میانه مذاکرات به ایران حمله شده و مسئول بنبست فعلی غربه. دوباره مورگان اورتگاس نماینده آمریکا
آمریکا در این جلسه در پاسخ به نماینده جمهوری اسلامی گفت که قطعنامه 2231 هنوز پابرجاست و خطاب به تهران گفت که به جای ادامه مسیر خطرناک و اینکه دست خودتون رو توی آتیش فرو کنید، دست دیپلماسی آمریکا رو بگیرید و به حرفای دونالد ترامپ گوش بدید و وارد مذاکره مستقیم بشید. در کل از 4 طرف حمله شده بود به جمهوری اسلامی ایران و نمایندش و اینکه باید فشارهای ادامه پیدا بکنه، باید نظارت وجود داشته باشه و باید کمیته تحریم ها تشکیل بشه. در حال حاضر فرداد اختلاف زیادی در شورا وجود داره بر سر همین ایجاد کمیته، اما به نظر نمیرسه که روسیه و چین بتونن جلوی ایجاد این کمیته رو بگیرن، ولی معلوم هم نیست که چقدر بتونن این پافشاری ها رو ادامه بدن و اگر این پافشاری روسیه و چین ادامه پیدا بکنه خب مطمئنا روند ایجاد این کمیته نظارت به تعویق خواهد افتاد، مسئله‌ای که اروپایی‌ها و ایالات متحده آمریکا به هیچ عنوان قبولش نمی‌کنند. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. همزمان با انتشار اخبار ضد و نقیض درباره رزمایش موشکی سپاه و اشاره دیروز نتانیاهو درباره آگاهیش از رزمایش‌های اخیر جمهوری اسلامی، نماینده روسیه در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفته ایران حق قانونی حفظ برنامه هسته‌ای صلح‌آمیزش رو داره و برنامه موشکی اون نباید به مذاکرات هسته‌ای گره بخوره. میخائیل اوليانوف در واکنش به اظهارات مایک پومپئو وزیر خارجه پیشین آمریکا که ایران رو به تلاش برای بازسازی برنامه هسته‌ای متهم کرده بود، در پستی در اکس نوشته بر اساس معاهده NPT ایران حق غیرقابل انکار برای برنامه هسته‌ای ملی داره به شرط اون که منحصراً صلح‌آمیز باشه. در همین حال روزنامه اسرائیل هیوم نوشته ارزیابی‌های امنیتی اسرائیل نشون میده ایران در حال بازسازی سریع زرادخانه موشکیش و تلاش برای از سرگیری برنامه هسته‌ای. این گزارش هشدار میده مشکلات داخلی ایران از جمله کاهش شدید ارزش پول ملی ممکنه جمهوری اسلامی رو به سمت آغاز درگیری خارجی برای منحرف کردن توجه عمومی سوق بده. این روزنامه نوشته ترامپ متعهد به جلوگیری از دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای اما تضمینی برای مقابله با تهدید موشک‌های بالستیک نداده. بریم به وزارت خارجه آمریکا. خبرنگارمون سمیرا قرایی از اونجا به ما پیوسته. جالبه دیگه سمیرا، به نظر میسه که تمرکز روی این برنامه موشکی داره بیشتر و بیشتر میشه، دست کم از منظر صحبت‌های رسانه‌ای رسمی و غیر رسمی مقامات اسرائیلی و تا اندازه موضوع هسته‌ای نه که به کنار رفته کم رنگ‌تر شده، ولی شاید بخشش به خاطر اینکه یک ضربه قابل توجهی به واسطه حمله آمریکایی‌ها به این تأسیسات خورده. همینطوره صحبت راجع به برنامه موشکی در ماه‌های گذشته بسیار بالا گرفته. همین که مثلا جمهوری اسلامی برای تهیه موشک‌ها چه میکنه، چه روش‌هایی در پیش گرفته، از کدام کشورها کدوم قطعات رو میخره، چی میگیره، چطور داره احیا میکنه، الان چند تا موشک در زرادخانه خودش داره. ما تقریبا هر روز داریم اخباری در این رابطه میشنویم. این اخبار ضد و نقیض مانورهایی که جمهوری اسلامی برگزار کرده، مانورهای مربوط به شلیک موشک‌های بالیستیک هم دامن زده به این مسائل و دیدیم که هفته گذشته هم برنامه موشکی جمهوری اسلامی سر از یک کنفرانس خبری در کاخ سفید در آورد. از آقای ترامپ پرسیدند، گزارش اون زمان منتشر شده بود که جمهوری اسلامی سرعت احیاش بسیار بالا رفته در حوزه موشکی، که آقای ترامپ اونجا برای یکی از اولین دفعات از معدود دفعات بود راجع به برنامه موشکی حرف زد و گفت که خیلی راحت و خیلی سریع ما میتونیم برنامه موشکی جمهوری اسلامی رو جلوش بگیریم. پس سخن الان راجع به برنامه موشکی جمهوری اسلامی زیاده. این صحبت ها باعث شد که روز گذشته اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه بیاد بگه که ما راجع به برنامه موشکی با کسی صحبت نمی‌کنیم، قابل مذاکره نیست برنامه موشکی جمهوری اسلامی. این هم حرف تازه نیست، قدمتش به یک دهه گذشته برمیگرده. علی خامنه‌ای هرگز قبول نکرد که راجع به برنامه موشکی جمهوری اسلامی با کسی صحبت بکنه، اون رو اصلا روی میز بگذاره، قابل مذاکره بدونه. حالا آقای اولیانوف نماینده روسیه در سازمان‌های بین‌المللی آمده در واکنش به صحبت‌های اسماعیل بقایی میگه بله این آقا داره درست میگه، جمهوری اسلامی توان موشکیش رو به بحث نمیگذاره، کار درستی انجام میده، این کاری هست که باید انجام بده. در واقع روسیه خیلی روشن داره از این که جمهوری اسلامی برنامه موشکی که داره، حالا چه موشک‌های بالستیکش باشه، چه کروزش باشه، بالستیک دوربرد باشه، کوتاه‌برد باشه، از کلیت این داره دفاع میکنه و این نشون میده که فدراسیون روسیه هراسی از موشک‌های بالستیک دور
دوربرد مثل خرمشهر، سجیل، قدر و عماد نداره. یعنی حالا ما بحث موشک بالیستیک کوتاه برد رو نمی‌کنیم، حتی دوربرد که میتونه علیه خود روسیه تهدید به شمار بره برای روسیه تهدید نیست و این نشون میده که حداقل در اون حوزه هوافضا پهپاد رو که ما پیش از این میدونیم چه همکاری‌های نزدیک این دو کشور با هم می‌کردند، در حوزه موشکی هم دو کشور کاملا با هم هماهنگ هستند و با هم هیچ اختلافی ندارند. اما تنها بحث موشکی مورد اشاره اوليانوف نبوده، آمده دو تا مسئله رو پیش کشیده که یکیش این بحث موشکی است، دیگری انگار یک جوابی داره به مایک پومپئو وزیر خارجه سابق آمریکا میده. آقای پومپئو در یک دو هفته گذشته خیلی آمده صحبت کرده، با فاکس صحبت کرد، مقاله نوشته راجع به تهدیدات جمهوری اسلامی، راجع به اینکه نباید رها بشه، باید هر چه سریعتر این بحران جمهوری اسلامی حل بشه و حق غنیسازی هم جمهوری اسلامی نداره. آقای اوليانوف اومده خطاب به مایک پومپئو میگه که شما مثل اینکه نمیدونی که اون کشوری که عضو NPT هست، پیمان عدم اشاعه، این حق غیر قابل سلب غنیسازی رو داره، مشروط بر اینکه این برنامه‌اش بخواد صلح‌آمیز باشه. این هم در بحث تحلیل میتونه خیلی جالب باشه از اینکه موضع روسیه الان با موضع روسیه از 2010 تا 2015 که برجام اجرا و نهایی شد چقدر تفاوت کرده، چون در اون سالها هم جمهوری اسلامی غنیسازی رو انجام میداد ولی روسیه و چین هم پیمان بودند با اروپا و ایالات متحده در اینکه حالا تحریم ها رو علیه جمهوری اسلامی برگردونن، در اینکه بخوان طرف مقابل جمهوری اسلامی باشن. در بحث هسته‌ای الان روبروی اونها ایستادن و حق غنیسازی رو میدن به جمهوری اسلامی و اینجاست که یک اختلافات بسیار عمیق رو در قیاس با اون 5 سال بین 2010 تا 2015 داریم مشاهده می‌کنیم. فقط یک نکته کوتاه رو هم بگم که اون هم بسیار خبر و تحول مهمی هست در رابطه بین روسیه و جمهوری اسلامی و اون هم اینه که 5 روز دیگه 7 دی روسیه 3 ماهواره جمهوری اسلامی رو قراره به فضا پرتاب بکنه. تحول بسیار مهمی هست. جمهوری اسلامی بارها تلاش کرده که ماهواره‌هایی رو با موشک‌های خودش مشخصا از شاهرود بفرسته به فضا. الان روسیه داره برایش این کار رو انجام میده و این هم در حوزه همکاری‌ها بین دو کشور بسیار تحول مهمیه. فرداد ممنونم از تو سمیرا قرای همکارم در وزارت خارجه آمریکا از واشنگتن دی سی. فرزین ندیمی پژوهشگر ارشد امور امنیتی و دفاعی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، پیش از هر چیز اول در مورد این گزارش‌ها در مورد آزمایش‌های موشکی ایران ازتون بپرسم. شما از منابعتون آیا دریافتید که واقعا چنین عملیاتی صورت گرفته یا نه؟ بله، موشک‌هایی آزمایش شده از چند پایگاه موشکی که برخی از این شلیک‌ها رو شهروندان فیلم گرفتن و روی رسانه‌های اجتماعی پخش کردن. ولی من فکر نمی‌کنم خیلی چیز عجیبی بوده، یک آزمایش هماهنگ بسیار تهدیدآمیز فکر نمی‌کنم بوده. صرفاً به نظر میرسه که آزمایش تعدادی موشک از چند پایگاه بوده تا شاید برخی از تدابیری که برای هماهنگ کردن بین پایگاه‌ها و بهبود بخشیدن به کنترل و فرماندهی موشکی سپاه بودن رو شاید خواستن آزمایش بکنن، ولی خیلی نکته عجیبی ندیدم. ممکنه برخی اصلاحاتی روی ویژگی فنی برخی موشک‌ها انجام دادن که ممکنه لازم بوده آزمایش‌های انجام بدن، ولی فراتر از این به نظر من آزمایش بسیار جدی یا مفصلی انجام نگرفته. برخی از اون ویدیوهای عکسایی که گرفتن هم فکر می‌کنم کانتریل هواپیماهایی بوده که در ارتفاع بالا داشتن پرواز میکردن، چون شبیه هم هستن، مگر اینکه شما دقیقا ببینید که این موشک از زمین بلند شده باشه. در غیر این صورت تا مرحله‌ای که این موشک وارد از جو خارج میشن و این بخاری که از خودشون دنبالشون میاد تقریبا شباهت زیادی به هواپیما داره. ولی طبیعتا اسرائیل و ایالات متحده با استفاده از امکانات ماهواره‌ای که دارن تحرکات رو زیر نظر داشتن. این سکوهای پرتاب چندین ساعت یا اوقات یک روز قبلش در موقعیت مورد نظر قرار میگیره و تمام مساحی‌ها انجام میشه، مسیر زاویه شلیک، سوختگیری اگر سوخت مایع باشه، و نشون میده که هنوز شلیک‌های موشکی خیلی نمیتونه غافلگیر کننده باشه و از ساعتها پیش یا حتی از 1-2 روز پیشش کاملا تحرکات، حالا از نظر تحرکات الکترومگنتیک باشه یا تحرکات بصری باشه، قابل تشخیص هست و هشدار میشه داد.
آقای ندیمی، همین پیش از شما داشتم به همکارم سمیرا میگفتم، احساس میکنم، نمیدونم همچین چیزی واقعا واقعیت داره یا نه، شما برآوردتون رو بگید، تمرکز اسرائیلی ها روی برنامه موشکی ایران شاید به مراتب الان حتی بیشتر از برنامه هسته‌ای شده. بله، خب یه مقداری اسرائیل خیالش از برنامه هسته‌ای راحت هست با توجه به صدمات جدی که به بخش سخت افزاری برنامه هسته‌ای ایران وارد شده، به ویژه سایت فوردو. یه مقداری از نظر زمانی شاید به اسرائیل اطمینان خاطر داده که فرصت داره، ولی از نظر موشکی به نظر میرسه که حکومت اسلامی، سپاه، وزارت دفاع خیلی سریعتر از اون چیزی که انتظار میرفت و موشکی هم تهدید آنی‌تریه به گمانم دیگه. خب طبیعتا موشکی تهدید آنی‌تری هست و به همون اندازه‌ای که موشکی که حامل کلاهک هسته‌ای باشه میتونه خطرناک باشه و یک تهدید موجودیتی به حساب میاد، موشک‌های متعارفی که بتونن با تعداد زیاد شلیک بکنن، اگر این توانایی وجود داشته باشه، این فرصت رو داشته باشن که به تعداد زیاد موشک‌های دقیق نقطه زن به اصطلاح شلیک بکنن به اسرائیل، به مناطق جمعیتی تل‌آویو برای نمونه، با اون کلاهک‌های سنگین میتونه بسیار جدی آسیب وارد بکنه و اسرائیل داره این تلاش میکنه این موضوع به دولت ایالات متحده کاملا نشون بده و مشخص بکنه براشون که تهدید موجودیتی موشک‌های بالستیک ایران به همون اندازه تهدید موجودیتی موشک‌های حامل کلاهک هسته‌ای میتونه باشه و باید جدی گرفته بشه. البته خب این بحث از مدت‌ها پیش بوده، از زمان مذاکرات مربوط به برجام هم بود، پیش از 2015. اون زمان چندین بار آمریکایی‌ها و اروپایی‌ها از طریق روسیه و هم به صورت مستقیم سعی کردن به ایران از ایران بخوان که مسائل موشکی رو هم در مذاکرات بگنجونن. ایران به شدت اون موقع مخالفت کرد ولی هنوز این بحث وجود داره. یعنی الان ولی دولت آمریکا، یکی از دلایلی بود که آقای ترامپ از سال 2018 از برجام خارج شد، به خاطر دقیقاً همین موضوع بود و یکی از موضوعاتی که از ابتدا آمریکا می‌خواست به عنوان یک توافق جامع با ایران در نظر بگیره و سرش مذاکره کنه هم باز بحث موشکی هست و من فکر نمی‌کنم تا موضوع موشکی گنجونده نشه در مذاکرات آینده اصلا بشه این مذاکرات رو پا بدن و شروع بکنن. آقای ندیمی، مهرهای زیادی در این پازل بسیار پیچیده ایران و اسرائیل و آمریکا الان وجود داره. بعضی‌هاش شما داریم می‌بینیم، بعضی‌هاش ناقصه، بعضی‌هاش هم مثلا به رویت افکار عمومی طبیعتا نمیرسه. سوالی که الان خیلی از به خصوص ایرانی‌ها دارن میپرسن اینه که آیا رویارویی دیگری صورت خواهد گرفت یا نه؟ با توجه به تمام تحولاتی که دارید می‌بینید، از برنامه‌های موشکی جمهوری اسلامی تا ادبیاتی که مقامات اسرائیلی دارن استفاده می‌کنن تا سفر پیش روی بنیامین نتانیاهو به آمریکا، همین ها رو کنار هم میذارید، چقدر به نظرتون در کوتاه یا میان مدت یک رویارویی ممکن هست؟ احتمال رویارویی بین ایران و اسرائیل زیاد هست، به خاطر اینکه مسئله موشکی با سرعت بیش از اون چیزی که اسرائیل انتظارش رو داشت و امیدوار بود داره بازسازی میشه و ذخایر دارن تجدید میشن، که البته از دید خیلی ها کاملا قابل انتظار بود با توجه به نوع مستحکم سازی تأسیسات موشکی، هم برخی از تأسیسات ساخت و هم برخی از تأسیسات استفاده پایگاه موشکی و به تنهایی اسرائیل نمیتونه اونا رو کاملا نابود بکنه و زیر ساختارهای موشکی همونطور که به تأسیسات هسته‌ای ضربه وارد شد کار دشواری هستش. برخی از این موشک‌ها قطعات خارجی کمتری دارن، برخی قطعات بیشتری دارن. تحریم‌ها تا یه حدی میتونه تاثیرگذار باشه و ما می‌بینیم که تولید موشک‌های ایران داره همچنان با وجود تحریم‌ها ادامه داره و سپاه داره امکانات موشکی خودش رو تجدید میکنه و بنابراین به نظر من تا ظرف ماه‌های آینده اسرائیل به نقطه‌ای خواهد رسید که اون تصمیم جدی رو باید بگیره. ولی نابود کردن کامل برنامه موشکی ایران به نظر من با همکاری جدی ایالات متحده کار بسیار دشوار غیر ممکنی هست و نیازمند، اگر آمریکا کمک نکنه، اسرائیل به نظر من باید یک حضور زمینی در ایران داشته باشه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد در امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. احمد بخشیده، استاد دانشگاه دوستی ملل روسیه از مسکو هم به ما پیوسته. آقای بخشیده، چطور می‌بینید رویکرد روسیه رو تا اینجا؟ به نظر میرسه که اختلافات خب همیشه بوده، اما شاید
الان یکم سیگنال هایی به چشم میرسه که روسیه داره قوی‌تر از گذشته پشت جمهوری اسلامی میسته؟ با درود و احترام خدمت شما، خب سال 2019 وقتی که آقای ترامپ میخواست از برجام خارج بشه، همین موضوع موشکی رو بهانه کرده بود و موضوع روسیه اون زمان همین بود که ایالات متحده نباید موضوع هسته‌ای ایران رو سیاسی بکنه و همین موضوع رو تا امروز هم ادامه داده که نهایتاً حالا آقای اولیانوف در واکنش به توییتی که آقای پومپئو زد و ادعا کرد که حالا ظاهراً ایران تلاش خودش رو برای احیای برنامه هسته انجام بده، گفتش که آقای پومپئو ادعا هستش که در واقع پیمان گسترش سلاح‌های هسته‌ای ایران حق مسلم برای حفظ برنامه هسته رو داره، مشروط بر صلح‌آمیز باشه و بعد موضوعی که او گرفته تکرار همون مواضع گذشته است که برنامه موشکی و توان دفاعی ایران قابل مذاکره نیست. اینجا میشه گفت که در خوانش روسیه در واقع مسکو و کرملین معتقد هستند که ایران عزمی برای آغاز جنگ نداره و اگر موشک‌هایی رو داره اونها صرفاً در حالت تدافعی خودش هستش، از همین جهت اون رو به عنوان یک تهدید هم قلمداد نمی‌کنن. این موضوع تو سال 2019 هم اتخاذ کردن. البته هر حال میتونه باشه که به طور مجزا درباره اون گفتگو بشه، اما این نباید تاثیرگذار باشه بر روند حل و فصل بحث هسته‌ای. خب ما امروز داریم در شرایطی صحبت میکنیم که به هر حال ایالات متحده در زمانی که مذاکره با ایران رو داشته دنبال میکرده، الان مشخص شده که از ماها قبلا برنامه‌ریزی داشته با اسرائیل به تأسیسات هسته‌ای ایران. خب در چنین شرایطی مشخصا بخواد بیاد نه فقط بحث هسته‌ای رو هدف قرار داده بیاد روی موضوع دست بگذاره، مشخصه که نه جمهوری اسلامی تابع این شرایط رو داره و نه طبعا متحدین او از جمله روسیه این فضا رو درک میکنن و برآیندش میشه همین موضوعی که آقای اولیانوف حالا به طور مشخص توی گذشته. آقای بخشیده، دوست داشتم بیشتر باهاتون صحبت کنم ولی متاسفانه کیفیت ارتباطمون خیلی بد است، صداتون منقطع است. ازتون عذرخواهی تشکر میکنم. احمد بخشیده، استاد دانشگاه دوستی ملل روسیه از مسکو با ما. دونالد ترامپ از برنامه‌هایی برای ساخت یک رده جدید از ناوهای جنگی با نام کلاس ترامپ خبر داده و گفته این ناوهای جنگی جدید بزرگتر، سریعتر و 100 برابر قدرتمندتر از هر ناوی خواهند بود که تاکنون ساخته شده. او که شامگاه دوشنبه یکم دی نشستی با حضور مقامات ارشد امنیت ملی کابینش در فلوریدا برگزار کرده بود، گفت ناوهای جنگی جدید هسته اصلی ناوگان طلایی که برتری آمریکا رو در دریاها تثبیت میکنه. باز هم تأکید میکنم ناوهای جدید 100 برابر قدرتمندتر از کلاس قبلی آیووا است. هدف از ساخت این ناوها پیروزی در دریا هستند. نمیدانم کسی پیروزی در دریا را دیده است یا نه. یک فیلم کلاسیک بود. این ناوها به حفظ برتری نظامی آمریکا کمک میکنند. صنعت کشتی سازی آمریکا را احیا میکنند و در دشمنان آمریکا در سراسر جهان ترس ایجاد میکنند. ما احترام میخواهیم و آن را به دست خواهیم آورد. البته همین الان هم بیش از هر زمان دیگری مورد احترام هستیم. فعلا با 2 کشتی شروع میکنیم و به سرعت به 10 تا خواهیم رسید و در نهایت بین 20 تا 25 فروند خواهیم داشت. مرتضی انباری، تحلیلگر مسائل بین‌الملل از ویرجینیا با ما. آقای انباری، حدس می‌زنم اون بخش 100 برابر قوی‌ترش احتمالاً بیشتر یک لفاظی سیاسی است تا واقعیت علمی و عملی. اما از این بگذریم، چقدر فکر می‌کنید که اتفاقاً به خصوص با توجه به نگرانی‌هایی که در اقیانوس آرام الان آمریکا داره در مقابل چین که اونها هم به شدت دارن توسعه میدن برنامه‌های نیروی دریاییشون رو، این کمک خواهد کرد به یک تنش احتمالی در 1-2 دهه آینده با چین؟ با درود به شما و بینندگان، من فکر می‌کنم این 100 برابرم زیاد اغرار نباشه. اگر امروز نگاه کنیم نقش هوش مصنوعی در حل مسائل، نوشتن برنامه‌ها، به اصطلاح تصمیم گیری ها چند برابره، من فکر نمی کنم انقدر زیاد باشه. در دوره اول ترامپ 2 مسئله پی بودن. یکی این که صنعت کشتی سازی به اصطلاح آمریکا
به علت رقابت آزاد به قول معروف گلوبالیزیشن رفت چین و هند و چند کشور دیگه و از سال بین 1995 و 4 و 5 این برفا آمریکا هیچ کشتی به اصطلاح جنگی سطحی نساخته و درست ترامپ هم میگه ما از لحاظ زیر دریایی خیلی جلو هستیم، ولی سرعتی که کشتی سازی چین داره میگیره بسیار زیاده، ولی هنوز هم برتری، گرچه امکان داره در تعداد نزدیک بشن، برتری توانایی های حالا چه زیر دریایی باشه، چه ناو هواپیما باشه، چه کشتی های جنگی آمریکا باشه، برتری داره. ولی رفتن این صنعت و مثل رفتن صنعت فولاد به اندازه اون مهمه که کار ایجاد کنه، اقتصاد را بنازه و کشور رو بی‌نیاز کنه در مسائل بسیار رقابت‌های جنگی که هدف این بیشتر نمایش قدرته و اکثر طرحش هم قبلا انجام شده. اگر 2.5 سال بتونن 2 تا تولید کنن، سریعترین به اصطلاح کشتی که با وزن و حجم و به اصطلاح فولاد ورسز آلومینیوم و نمیدونم هوش مصنوعی اینا، سریعترین کشتی که ساخته شده و این سرعت ساختنش هم شاید نشان دهنده تکنولوژی زمان باشه که چه سرعت ساخت و چه به توانایی اون چیزی که تولید شده بسیار بالاتر و رقیب و به اصطلاح یک مقدار به تأمل می‌اندازه. آقای انباری، در طول قرن‌ها هر کسی که کنترل دریاها رو به دست داشته و تونسته قدرتش رو در به خصوص آب‌های آزاد منعکس بکنه، معمولاً ابرقدرت هم بوده. امپراتوری مختلف از اسپانیایی‌ها گرفته تا دیرتر بریتانیا و بعد ایالات متحده آمریکا به خصوص در جنگ جهانی دوم. آیا الان که فضا کمی متحول شده، پهپادها آمدن، نبردها در فضا و آسمان هست، هوش مصنوعی اضافه شده، معادله عوض شده، یا هنوز هم هر کسی که بر دریاها حکمرانی بکنه ابرقدرت جهان خواهد بود؟ من فکر میکنم دنیا مسئولیت حفاظت دریایی به خصوص در مورد تجارت دریایی رو دیفکتو به آمریکا دادن، یعنی به طور که تنها کسی بود که میتونست انجام بده و آمریکا کنترلش بر حفاظت دریایی و توان دریایی با سرمایه گذاری های بسیار بزرگی شروع شده و چند سالی جلوه، ولی این معادله در حال عوض شدنه. چرا؟ با بعض همینجوری که عرض کردم، یکی با این که به اصطلاح از لحاظ اقتصادی و رقابت کارگری کار به کجا میره؟ کار به کشورهایی رفته که دارن تولید میکنن و این مسئله این که آمریکا باید به اصطلاح قدرت خودشو در دریا نگه داره تقریباً فرضیه اصلی تمام کشورهاست، برای که الان جایگزین نداره. ما ندیدیم چین بیاد یا روسیه بیاد بگه آقا من تجارت دریایی رو کنترل میکنم. اکثر کمپانی هایی که به اصطلاح اینشورنس میدن و تضمین میکنن این کار رو به حمایت نظامی آمریکا وابسته هستن. به این علت من فکر میکنم اقلن تا چند دهه، حالا بستگی داره به سرعت بقیه جهان، آمریکا از لحاظ دریایی جلو باشه و این امر یه نمایش قدرت، یه مسئله اقتصادی، یک کارآفرینی و یک برگرداندن صنعت به کشور و توجه به نشنالیسم و مسائل داخلی آمریکاست تا واگذاری اون به کشورهای دیگه. و برگردیم به همون موضوع اول بحثمون، بیشترین سیگنال به چین هست طبیعتاً دیگه، نه؟ همین که پرزیدنت ترامپ گفت برخوردی با چین محتمل نیست الان، ولی آیا اون نقش بازدارندگی رو در مقابل بازیگر بزرگ کی بازی میکنه؟ اون چینه به طور قطع. ولی همینجوری گفت این متوجه هر کسیه، برای که ایشون معتقده که صلح از طریق قدرت به وجود میاد
و صلح از توازن قدرت به وجود نمیاد. این توازن قدرت که در دوره گلوبالیزیشن بهش ثابت کردن، این برای علیه اون میره و داره یک مقدار اونا رو تغییر میده. سرمایه گذاری که در این قرار به اصطلاح فلیت گلدن فلیت ترامپ بخوان بدان میکنن، در تاریخ سرمایه گذاری نظامی برای یک کشتی جنگی بی سابقه است. ممنونم از شما. مرتضی انواری، تحلیلگر مسائل بین‌الملل از ویرجینیا با ما. جمهوری اسلامی در گزارش سالانه شاخص آزادی بشر رتبه 164 از 165 کشور رو کسب کرده و تنها بالاتر از سوریه در قعر جدول قرار گرفته. این گزارش که توسط مؤسسه‌های کیتو آمریکا و فریزر کانادا منتشر شده و تا سال 2023 رو بررسی کرده، نشون میده رتبه ایران طی سالهای اخیر به طور پیوسته صعود کرده و حتی پایینتر از میانگین کشورهای منطقه است. بیشترین افت ایران در حوزه غذایی ثبت شده. در خبری دیگر بیش از 400 زن سرشناس جهان از جمله برندگان جایزه نوبل و کارشناسان سازمان ملل خواستار توقف فوری اجرای حکم اعدام زهرا شهباز تبری، زندانی سیاسی 67 ساله شدند که تنها به دلیل در دست داشتن پارچه نوشته‌ای با شعار زن مقاومت آزادی محکوم شده. این بیانیه‌ها حکم صادر شده بعد از محاکمه نمایشی و بدون دسترسی به وکیل رو محکوم کرده و اجرای اون رو مصداق اعدام خودسرانه دونسته. رضا اکوانیان، روزنامه‌نگار و فعال حقوق بشر از بروکسل به ما پیوسته. آقای اکوانیان، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. این گزارش رو وقتی در مورد این نگرانی‌ها در مورد افزایش فزاینده اعدام‌های این چنینی کنار هم می‌ذاریم، چه تصویری از وضعیت حقوق بشر در ایران به ما میده؟ واقعیتش خب سلام عرض می‌کنم، ببخشید. در مورد خب وضعیت اعدام ها ما باید یک نگاه کلی‌تری اول بندازیم. این که خب چه اتفاقات تو ماه‌های اخیر افتاد. تو همین ماه گذشته یعنی آذر ماه رو ما بخوایم بررسی بکنیم، می‌بینیم که دست کم 338 اعدام رو جمهوری اسلامی انجام داده، یعنی روزانه 12 اعدام و به طور میانگین هر 2 ساعت یک اعدام. در خصوص حالا خود پرونده زهرا شهباز تبری هم که شما اشاره کردید و گزارشات مشابهی خود در کنارش هستش، ما باید یه نگاه بندازیم به همین پرونده‌های محکومانه به اعدامی که مشابه ایشون هستن. ما الان میدونیم که دست کم 70 زندانی سیاسی با اتهامات سیاسی در واقع داریم که با حکم اعدام مواجه هستند و بیش از 100 تن دیگه هم خب اتهاماتی دارن که ممکنه که اعدام بگیرن، ولی خود روند رو که می‌بینیم مشابه هستن عموما. مثلا همین پرونده زهرا شهباز تبری خب تازه ترین نمونهش هستش که تو همین گزارش بحث در واقع به نظر من تو گزارش بحث شاخص‌های جهانی هم میشه بهش اشاره کرد، یعنی تبدیل یک بیان مسالمت آمیز یک فرد به یک اتهام امنیتی و به نوعی استفاده از دستگاه قضایی واسه ایجاد ترس تو دل مردم. همین چند سال پیش خب دیدیم 2 تا جوانی رو جمهوری اسلامی رفت توی عراق به اتهام توهین به مقدسات یا مصب النبی خب اعدام کرد و برخی میگفتن که مگه میشه، اصلا حرف از غیر ممکن بودن میزدن و دیدن خوب شد و الان هم 10 زندانی به صرف عقیدهشون و بیانشون یا علاقهشون حتی به یک حزب و گروه سیاسی میبینیم اعدام میگیرن و بسیاری خب مثل همین عزیزان در واقع اعدام میگیرن. یا همین اواخر ما داشتیم تو مراسمی که در مشهد بود، کسانی خب رفتن برای حق سوگواری و اونجا بازداشت میشن. تو خود پرونده شهباز تبری هم شما اشاره کردید، مستندات در واقع میگه که یک پارچه نوشته‌ای با شعار زن مقاومت آزادی رو دستش گرفته و بعد میگن که یک فایل صوتی هم توی گوشیش کشف کردیم که جایی هم ارسال نشده بوده. اما همینا رو خود میان میذارن مصداق اتهام همکاری با سازمان مجاهدین خلق و بهش نسبت میدن و نهایتاً با عنوان برق به اتهامی که برق بهش میدن بهش اعدام میدن و در کنارش بحث تبلیغ علیه نظام رو مطرح میکنن که از اول واسه همین بازداشت شده بوده و 1 سال هم بابت اون بهش حبس میدن. یعنی خود این بازداشت و حکم قضاییش و یورش به خونش رو، این نگهداری تو انفرادی و محاکمه 10 دقیقه غیر عادلانش، همه اینها رو ما بخوایم کنار هم دیگه بذاریم میبینیم که یک روند به شدت ناعادلانه‌ای در خصوص ایشون طی شده. واسه همین هم که هم کارشناسای سازمان ملل خب هشدار دادن که با توجه به این که اشاره مستقیم کردن، میگن قتلی که توی پروندهش نبوده، تشریفات دادرسی رعایت نشده،
و اجرای حکم اعدامش رو خب خودسرانه خوندن و همینطور بیش از 400 زن سرشناس که خب گروه‌های مختلفی هم توشون هستن و حتی خب نهادی مثل عفو بین‌الملل میگه که جامعه جهانی باید این پرونده رو بخشی از یه الگوی سیستماتیک بدونه که مبادا گریبان خیلی های دیگر رو بگیره. همه اینها هم خب نشون میده که و چه وضعیتی که این زندانیان سیاسی محکوم به اعدام دارن، چه عزیزان روزنامه‌نگار، چه فعالان سیاسی و مدنی، همه انگار که به یک نوع با یک نقطه مشترکی از سمت نهادهای امنیتی و قضایی جمهوری اسلامی خب دارن سرکوب میشن. آقای اکوانیان، یک احساسی هم وجود داره که به خصوص بعد از جنگ 12 روزه و این تنش‌های بین‌المللی که الان جمهوری اسلامی داره، کلاً سرکوب و روند دادرسی و شرایط حقوق بشری در ایران هم با قساوت بیشتری الان داره جمهوری اسلامی با متهمانش برخورد میکنه، هم به خاطر فضای امنیتی که در داخل به وجود آمده شاید با مسئولیتی بیشتر. بله دقیقاً. خب البته ما یک روند رو به رشدی رو از سمت جمهوری اسلامی در مثلا در مورد بحث اعدام‌ها یا در مورد بحث زندان فعالان بعد از خیزش مهسا ژینا امینی دیده بودیم، ولی درسته بعد از در واقع جنگ 12 روزه این روند خب به شدت افزایش پیدا کرد، به طوری که خب حتی بحث قانون بحث جرم جاسوسی رو همکاری با اسرائیل خب رفتن توی مجلس تغییرات اساسی توش دادن و بندهایی رو توش تصویب کردن که بتونن به راحتی هرچه تمامتر دیگه بتونن هر فردی رو با هر اتهامی خب بهش اعدام بدن. مثلا حالا جدای از بحث خود اعدام به اتهام جاسوسی ما دیدیم تغییراتی هم در بحث اعدام با اتهام برقی رو دادن. بعضی از گروه ها رو که قبلا جز گروه های تروریستی نبودن تو جهان هم خب اساساً برچسب تروریستی ندارن رو بیان اونها رو هم تو این شاخه میذارن. یعنی همش به یک روندی دارن میرن که میخوان عمدن این سرکوب رو بیشتر بکنن در جهت همین ترسوندن بیشتر مردم. شاید به نوعی از حضور مردم در خیابان میترسن، شاید 1401 رو دیدن، شاید این بحث بنزین به خصوص خب الان که دولت خب مدت ها بود که نگرانش بود که اینا همش باعث شده، ولی در کنارش خب نتیجهش رو ما میبینیم. آمارهایی که خب از 20-25 هزار بازداشت بعد از جنگ 12 روزه گفته بودن، یا میگفتن بیش از 2000 پرونده باز شد، یا میگفتن بیش از 700 پرونده صرفاً با اتهام جاسوسی، یا همین که ما الان میدونیم بیش از 100 نفر فقط با اتهام جاسوسی بازداشت هستن و در نوبت محاکمه یا در واقع در مورد بازجوییشون هستن. اینا رو ما کنار همین گزارش هم شما اشاره کردید که میگه که تو بحث آزادی انسانی ایران تو رتبه 64 هستش، یعنی از 165 کشور، نشون میده که ما با یک روند فرسایشی بلند مدت طرفیم. درسته که توی مثلا 10-15 سال اخیر حدود 20 تا 27 پله فکر کنم سقوط کرده و رسیده به رتبه 164، ولی قبل از اون هم 14 همچنان این سقوط رو داشته طی می‌کرده. یعنی این مسیری که اعدام، سرکوب فعالان سیاسی و مدنی و صدور احکام حبس و احکام مختلف به همین شیوه ادامه داشته تا الان می‌بینیم که میره و توی رتبه 164 کنار میانمار و سودان و یمن در واقع بعد از اونها قرار میگیره و قبل از سوریه در این ته فهرست. یعنی نشون میده به جهان همین که ما در چه وضعیتی هستیم از بحث آزادی انسانی و مستاخاش هم خود تو بحث اعدام و زندان بسیاره. ممنونم از شما. رضا اکوانیان، روزنامه‌نگار و فعال حقوق بشر از بروکسل. در لایحه بودجه سال 1405 4 صفر از واحد پولی حذف شده و با واحد پولی جدید به مجلس شورای اسلامی ارائه میشه. بر اساس این لایحه منابع عمومی دولت نسبت به بودجه امسال کمی بیش از 5% رشد کرده. در همین حال بر اساس گزارش رسانه‌های داخلی بحران ارزی کشور و التهاب در بازار ارز موجب بروز تنش لفظی بین نمایندگان مجلس و محمد رضا فرزین رئیس بانک مرکزی شده و او اعلام کرده ارز کافی برای تخصیص به بخش اقتصادی وجود نداره. همکارم محمد ماشینچیان از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. محمد، آیا هیچ معنا و تأثیر معناداری داره این حذف صفرها از وضعیت اقتصادی ایران؟
درود فرداد. ببینید از نظر تا جایی که به تئوری علم اقتصاد مربوط میشه، حذف صفرها هیچ تاثیر معناداری روی اقتصاد ایران نخواهد گذاشت، هیچ اثری نمیتونه داشته باشه برای روی سفره مردم. معمولا حذف صفر موقعی انجام میشه که یه سری اصلاحات مقدماتی شکل گرفته. به عنوان نمونه مهمترینش مهار تورمه. اول باید تورم مهار بشه، بعد حالا اثرات یک اقتصاد تورمی که قبلا به وجود آمده و باعث شده که تعداد صفرها افزایش پیدا کنه، اون موقع اینها رو حذف میکنن تا اقتصاد به اصطلاح ریست بشه. ولی وقتی که در شکل فعلی تورم کماکان، آتش تورم کماکان داره زبانه میکشه، نرخ تورم از هر زمان دیگری الان بالاتره. دولت هم نه تنها سیاستی برای مهار تورم در حال حاضر در دستور کار نداره، بلکه ملاحظه میکنیم که در سیاست‌های جدیدش مثل افزایش نرخ بنزین داره خودش رو برای تورم‌های بالاتر آماده میکنه و سیاست‌هاش رو متناسب تورم‌هایی که انتظار داره در آینده بالاتر از حتی سطح فعلی باشه تطبیق میده. در چنین شرایطی حذف صفر فقط میتونه یک اثر روانی داشته باشه. این اثر روانی حالا البته هم ممکنه محاسبات رو هم یه مقداری تسهیل کنه، اما در مورد محاسبات از اون طرف هرچند محاسبه آسان‌تر میشه، اما تمام سیستم ها و نظام حسابداری و اینها هم متناسبش باید تغییر کنه. در نتیجه یه چیزی رو حل میکنه، دو تا مشکل اضافه میکنه. اما در مورد اثر روانی نکته مهم این است که وقتی تعداد صفرها کمتر بشه، اون موقع هضم افزایش قیمت‌ها برای مردم آسان‌تر خواهد بود. یعنی اگر مثلا 100,000 تومان به 400,000 تومان عدد بزرگیه، 1000 تومان به 4000 تومان عدد به مراتب آسان‌تری هضم شدنش. در نتیجه دولت شاید داره شرایط رو مهیا میکنه برای اینکه مردم، یعنی انتظار داره که افزایش قیمت‌ها به همین ترتیب فعلی ادامه پیدا کنه، دارن سعی میکنن یه کاری کنن که این کمتر به چشم مردم برسه. اما خود این یک سری مسائل جانبی به وجود میاره. یکی شاید مهمترینش این است که این قیمت‌ها دوباره، چون تورم مهار نشده، این قیمت‌ها دوباره بالا و بالاتر خواهد رفت. کل این اصلاحات بسیار گران قیمتی رو، چون فراموش نکنیم حذف صفر از پول یک کشور یک اصلاح یک سیاست بسیار بسیار گران قیمتیه و بنابراین همه این هزینه‌ها انجام میشه، اما ظرف مدت کوتاهی تمام اثرش از بین خواهد رفت. و همین الان هم در بازار ارز داریم میبینیم دیگه. قیمت تتر رو الان دارم نگاه میکنم که انعکاسی از قیمت دلار در بازار تهران هست، 134,126 تومان. فقط میشه حدس زد که منجر به افزایش بیشتر قیمت‌های کالاها هم میشه. قطعا میشه همین رو پیش بینی کرد و انتظار داشت. حالا در سال آینده اثر اینها به خوبی نمایان خواهد شد. ظرف مدت زمان کوتاهی قیمت‌ها دوباره جهش خواهد کرد، دوباره رکوردهای تاریخی رو به ثبت خواهد رسوند و تمام این هزینه‌ای که امروز، ببینید فراموش نکنید دولت با کسری بودجه فزاینده مواجهه. در چنین شرایطی باید صرفاً سیاست‌های حیاتی در اولویت قرار بگیره و سیاستی که هیچ اثری، هیچ تأثیر روی اقتصاد نداره و اون اثر روانی هم که داره خیلی مدت کوتاهی دوام خواهد آورد و بعدش دوباره ریست خواهد شد و دوباره به همین نقطه فعلی باز خواهیم گشت. این صرفاً هدر رفت منابع، از بین رفتن منابع محدود کشور در یک موقعیت بسیار حساس و بحرانی. بنابراین میشه واقعاً با اطمینان گفت متاسفانه که دولت اولویت‌هاش رو الان وارونه، اون مثال قدیمی که میگن شیپور رو کماکان داره از سر گشادش مینوازه و متاسفانه خب این شرایط اگر ادامه پیدا کنه نه تنها کمکی به وضعیت فعلی نمیکنه، بلکه وضعیت فعلی رو روز به روز بدتر و وضعیت معاش مردم رو وخیم‌تر خواهد کرد متاسفانه. ممنونم از تو همکارم محمد ماشینچیان از استودیوی دیگر ما در واشنگتن دی سی. از شما هم ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید و تکای مصاحبه ها و گزارش ها رو هم در شبکه‌های اجتماعی ما دنبال کنید. تا فردا و برنامه بعدی بدرود.